خوشحال باش. توی این زندون؟ از این زندون آزاد میشی. شماره آقا سراجو پیدا کردم. ازش آدرس جهان‌آرا خانومو کامل بگیر. بیا. الو، عمو سراج، من دختر جهان‌آرا هستم. شما یادتونه چند روز پیش بهم آدرسشو داده بودی؟ دیگه بودنم تو این اتاق اذیتت نمیکنه. این آخرین شبیه که مجبورم. فردا برای همیشه از اینجا میرم. اگه جهان‌آرا خانم تو رو تو خونش قبول نکرد چی؟ ها؟ تو چرا حرفای منفی میزنی و میخوای خوشحالی ما از بین ببری؟ نه خیر. فرض کن. من همچین مزخرفی یا حتی نمیخوام فرض کنم. فهمیدی؟ پس تو با من دوباره بر نمیگردی؟ من دیوونم که توی این خرابه دوباره برگردم؟ مشکلت با این خونه چیه؟ من با این خونه نه، بلکه هر چیزی که به تو ربط داشته باشه مشکل دارم. الانم بخواب. فردا برای کراچی باید صبح زود بیدار بشی. منظورت چیه؟ به هم بگو. بزرگترین مشکل تو حل کردم ولی تو با هم مشکل داری؟ خودتو چی فرض کردی؟ تو از اینجا هیچ جایی نمیری. من کارمند بابات بودم ولی الان نیستم. بهادر، ببخشید. تو همینی. بعد میگی دوباره بهت برگردم. به هیچ وجه. معذرت خواهی کردم. آدم عصبانی میشه. خب تو هم ازم عصبانی میشی. من میتونم، اما تو حق نداری. من اصلا چه حقی دارم گیتی؟ اینو که کلن بیخیال شو. تو هیچ حقی روی من نداری. حق جایی که دل آدم اونجا باشه و دل من هیچ وقت خواهان تو نمیشه. ولی من منتظر اون روز میمونم. اون روز هیچ وقت نمیاد. اینو زمان معلوم میکنه. بی ادب، احمق. فردا ازم تعریف میکنی. دیگه دیر وقته، بخواب. अपनी धड़कन को मेरे दिल से छोड़ने वाले, जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले. تیپم درسته؟ چرا کفشامو رنگ نکردیم؟ بریم دایی. پسرم به درست لطمه میخوره. باشه بعد از امتحانات. نخیر دایی جان، مشکلی پیش نمیاد. این که شما زیر این همه فشار کاری باشین من نمیتونم تحمل کنم. در ضمن اصلا نگران نباشین، من شبا درسمو میخونم. ممنون پسرم. راستش من به منشی گفته بودم بهادر رو، اما حالا که
پسر خودمون هست نیازی به کس دیگه ای نیست. آره دیگه، پس چی؟ پس حالا مواظب همه چی هست. ببین پسرم، خیلی باید مراقب داییت باشی. از کسی شکایت نشنوم. چه حرفایی میزنین مامان؟ من چرا فرصت بدم دایی ازم شکایت کنه؟ اما چون اولین بار دارم کار میکنم و اگه اشتباهی ازم سر بزنه دایی حتما میبخشه، مگه نه دایی؟ آره چرا که نه پسرم، تو پسر خودمی و اگه پدر پسرشون نبخشه پس کی ببخشه؟ خب بریم دیگه، موشی الان منتظرمونه. بریم مامان دعام کنین. کیفتون رو بدین به من دایی. نه پسرم خودم میارم. نه اشکالی نداره، بدینش به من. بفرمایید. زنده باشی پسرم. فعلا آبجی. دعا کنین مامان. الان حالت چطوره؟ حال من؟ چطور فهمیدی که حال من خوب نیست؟ دیشب بیدار شدم دیدم توی خواب داری هزیون میگی. آره، فقط یکم تب داشتم. مگه میخوای استراحت کنی استراحت کن. حالا بعد از ظهر میری. نه اونقدرام حالم بد نیست. تو حاضری؟ जा तुझे माफ किया जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले प्यार की राह मुझको यूं छोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे بریم. بذار یه دل سیر ببینمت. نمیدونم دفعه بعد کی میبینمت. اینقدر چرت و پرت نگو. زود باش بریم. من یه لحظه دیگه نمیتونم اینجا بمونم. خب مامان، من دیگه میرم. خیلی دیرم شده. باشه دخترم، برو در پناه خدا.
سر راتم این چای رو به بابات بده. بگیرش. دخترم بذار اینجا. خداحافظ. خداحافظ دخترم. صبح خیر مادر. صبح بخیر. دارین جایی میریم پسرم؟ ما یه دوستی داریم که یه کاری تو کراچی برام پیدا کرده. خواستم برم یه مصاحبه بدم. واسه همین دارم میرم کراچی. کراچی؟ انقدر دور پسرم، همین جای کاری برات پیدا میشد. بابا بالاخره باید کار پیدا کنم، حالا هر جا. فقط برام دعا کنین. چرا که نه پسرم. برای شما بچه هم دعا نکنم برای کی دعا کنم؟ این کجا میره؟ مادر من بعد ازدواجمون گیتی و هیچ جایی نبردم. واسه همین فکر کردم بهتره با هم بریم. گیتی مراقب بهادر باش. اصلا حواسش به خودش نیست. آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند. آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم داریم. ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. خب کی برمیگردی پسرم؟ تا چی پیش بیاد. یا امشب برمیگردم یا فردا. باشه درسته. زود برگرد. حتما. خب خونه بدون عروس خالی به نظر میاد. بله بابا. اونجا رسیدی حتما بهمون یه خبر بده. باشه؟ دخترم تو شال نداری دورت بندازی؟ رعنا دخترم برو واسه زنده داشت یه شال بیار. بگیر دخترم. خدا نگهدار. این دختر یه ذره ادب نداره. ادبم یاد میگیره قدسیه. بهش یه خورده فرصت بده. چرا دروغ گفتی؟ میگفتی که من برای همیشه از اینجا میرم. وقتی تنها برگردم خودشون میفهمن. نمیخواستم الان بهشون بگم و الکی دلواپسشون کنم. یه خبر خیلی عالی دارم که بهتون بگم آبجی. وقتی بشنوین خیلی تعجب میکنین. چی؟ واقعا؟ اگه همچین خبری هست خب فوراً بگو دیگه. موضوع اون نیست که همتون فکر میکنین. اصلا موضوع یه چیز دیگه است. این گیتی قرار نبود با بهادر فرار کنی، بلکه اون. بلکه چی؟ اینقدر معطل نکن دختر. خب بگو موضوع چیه؟ موضوع اینه آبجی. گیتی با سمیر سر و سری داشت. کدوم سمیر؟ اون برادر شوهرت؟ آره برادر شوهرم. پس کی؟ حالا ببین جلوی چشممون این اتفاقا افتاده، روحمون خبردار نشد. وای دختر، این گیتی چه زرنگ بوده. کاملا به مامانش رفته. خوب شد دیگه از دستشون راحت شدیم. راستی از گیتی چه خبر؟ ما چرا ازش خبر داشته باشیم؟ پشت سرش هم نگاه نکرد. آی دختر، این همه حرف تو حرف شد فراموش کردم بهت بگم. ظفر از امروز کار کردن با اقبالو شروع کرده. الان همه کارهای زمینا و کارخونه رو ظفر داره پیش میبره.
پس شما به بزرگترین خواستتون رسیدین. با رفتن بهادر ظفر خوشبخت شد. وای فریحه، این چه حرفیه که میزنی؟ بهادر کجا با ظفر قابل مقایسه است؟ بهادر غریبه است اما ظفر مثل پسرشه. حالا اینا رو ول کن. به هم بگو قراره کی بیای کرچی؟ خیلی خوب بعدن میگم. فعلا نمیتونم حرف بزنم. ما چطوری میخوایم بریم؟ به نظرم با اتوبوس بریم. با قطار خیلی وقتمون هدر میره. در ضمن تو از ایستگاه قطارم خاطره خوبی نداری. آره همینجا وایسی. همین خونه است. زنگ بزن. تو دیگه برو. بذار بسپرمت دست مادرت، بعد خودم میرم. دیگه خودم حواسم هست، تو میتونی بری. همینجوریش هم حالت خیلی خوب نیست. برگردم خونه؟ آره. بعد از اون چی؟ مواظب مامان و خواهرات باش. یه کار خوبم پیدا کن، همین دیگه. پس آخه تو گیتی؟ منو فراموش کن. طلاقم بده و با نارین ازدواج کن. اینجوری رعنا و جمشیدم میتونن ازدواج کنن. حالا هم برو. یکی داره میاد. برو دیگه. برو. با کی کار داریم؟ اینجا خونه جهان آراست. بله همینجاست. من میخوام ببینمشون. برو به جهان آرا بگو که گیتی آرا اومده. ایشون خونه نیستن. کی برمیگرده؟ منو فراموش کن. طلاقم بده و با نارین ازدواج کن. اینجوری رعنا و جمشیدم میتونن ازدواج کنن، نه؟ अपनी धड़कन को मेरे दिल से जोड़ने دوباره با من بر نمیگردی گیتی؟ من دیوونم که توی این خرابه دوباره برگردم. واقعا لیاقتش خونه خرابه ای ما نیست. لیاقتش همچین قصر و دم و دستگاهیه. منم چه رویای احمقانه ای داشتم. رویای یک عمر زندگی با اونو. خارج از کشور رفتن و ما هم نمیدونیم کی میان. یعنی چی؟ خارج از کشور؟ نه کسی خونه نیست؟ نه خیلی هیچکی تو خونه نیست. اما کی میاد؟ گفتم بهتون که رفتن خارج، نمیدونیم کی میان. اما من دخترشم، گیتی آرا. اون خب شما تلفن دارید؟ میخوام تلفنی باهاش حرف بزنم و بهش بگم که اومدم اینجا. ببینید من تلفنی ازشون ندارم، همیشه خودشون زنگ میزنن. خدا. ببینید از جای خیلی دوری اومدم، الان کجا برم؟
باید یکم بیشتر اونجا میموندم. اینطوری خیالم راحت‌تر میشد. نمیدونم چرا انقدر زود با عصبانیت اومدم. گیتی گفت برو، منم اومدم. الان چه کار کنم؟ خانم اومد. لطفا اینو بدین بهشون. بگین که گیتی یارو اینو داده. هرچند من اسممو اینجا نوشتم و شماره تلفنمو. یادت باشه گمش نکنی. چشم خانم، حواسم هست. لطفا از اینجا برین. یادت باشه. الان چی کار کنم؟ کجا برم؟ من که اینجا کسی هم نمیشناسم. ای خدا. شنیدم بهادر لقمه خیلی بزرگی گرفته. با یه دختر پولدار ازدواج کرده. آفرین بهش. حالا این زن داداشمون چجوریه؟ برن به جهنم این بهادر و زنش. دیگه نمیخوام باهاشون ارتباطی داشته باشم. ماما این چه حرفی که میزنی؟ اون خواهرزادته. میخوای دشمنش بشین؟ من دیگه باهاش کاری ندارم. اون نارین منو رد کرده، میفهمی؟ من خودم هم نمیخواستم با بهادر ازدواج کنم. این مامان همش اصرار بیجا میکرد. خوب شد که بهادر ازدواج کرد. ولی من که خونه‌شون میرم. میخوام ببینم این زن داداشمون چجوریه. لازم نکرده بری اونجا. نمیخوام دیگه هیچ ارتباطی با قدسیه داشته باشم. شما خیلی ساده این مامان. این تارا برای آرمان بدشانسی آورده. با آدم مرده نمیشه تو هم ببینی. شما فکر میکنید من الان زنده؟ من با آرمان یه جا مردم. ببخشید، گیتی خانمو صدا میکنه؟ داداش جان، شما چرا هر دفعه میای اینجا؟ نه لطفاً الان صداش بزن، دیگه میرم و نمیام. داداش اون دختر رفت، تو خونه هیچکی نیست. یعنی چی که رفت؟ اون مگه داخل نیست؟ هیچکی توی خونه نیست. خانوم با خانواده‌اش رفتن خارج کشور. منم به اون دختر همینو گفتم. الان برو، اعصاب منم خورد نکن، برو دیگه. اما چطور ممکنه؟ کجا رفت؟ از کدوم طرف؟ مستقیم رفت اونور. بعدش دیگه نمیدونم کجا رفت.
जा तुझे माफ किया जा तुझे माफ किया این اقبال چه شده؟ مستقیم رفت تو اتاقش، نه چایی خورد نه سلام علیک کرد. بپرسین امروز چه اتفاقی افتاد؟ چی شده؟ بیاین اینجا. بیاین اینجا. خب بگو. امروز گیتی رو دیدیم. کجا؟ کنار شوهرش بهادر وایساده بود. داشتن تاکسی میگرفتن. خب؟ بیچاره حال روزش خیلی بد بود. چه ماشینای گران قیمتی که سوار میشد، ولی الان با اون شوهر غریبش وسط خیابون منتظر ریکشا و تاکسی وایساده بودن. من که با دیدنش دلم خنک شد. بسه پسر، الان چشم میخوری. من چرا چشم بخورم؟ اونی که قرار بود چشم بخوره چشم خورد. من که دلم خنک شد اینجور دیدمش. که اینطور. پس اقبال دخترش رو تو اون وضع دیده و اعصابش خورد شده. خب معلومه دیگه، دخترها هیچ آبرویی براش نذاشته. میخواست فرار کنه، نمیتونه این اتفاقات رو هضم کنه. از همون لحظه ساکت شد و یک کلمه هم حرف نزد. گیتی؟ بفرما آب بخور. حتما وقتی گیتی رو دیدی عصبانی شدی مگه نه؟ یکم آب بخور تا آروم بشی. تو فکر کردی من عصبانیم؟ اونقدر جرأت ندارم که در موردتون فکر بکنم. من همونیو میگم که از زبون خودتون در موردتون میشنوم. ببرش اونور، فعلا نمیخوام آب بخورم. چرا میخوای عصبانیتتو بیشتر کنی؟ گفتم که آب نمیخورم. ببرش اونور، تو حرفا یه بار نمیفهمی؟ من از هیچ چی شانس نداشتم، از هیچ کسم خیر و آرامش ندیدم. دیگه واقعا دارم خسته میشم. خودت این تنهایی و خستگی و وارد زندگیت کردی و مقصر هستی. واسه اشتباه یکی دیگه خواستی یکی دیگه رو مجازات کنی و این کارم کردی. رابطه خودت و گیتی رو از اول خراب کردی. اگه از همون اول محبت گیتی رو حس می کردی، الان همچین حسی درونت به وجود نمی اومد. اگه تو اونجا نمیرسیدی نمیدونم چی میشد. چرا نرسم؟ اتفاقی که نیفتاده. بهش فکر نکن و خودتو ناراحت نکن. کاری نکردم. مسئولیتت با منه. نمیتونم ازت بیخبر باشم. چی فکر کردی؟ تو هرچی بگی منم چشم بسته حرفتو قبول کنم؟ من اونقدرام حرف گوش کن نیستم که تو فکر میکنی.